پادکست سریالی تاریخ ایران، منبع اپیزودها کتاب تاریخ ایران تألیف حسن پیرنیا و عباس اقبال آشتیان. قسمت اول، امپراتوری ماتا. ماتا چادرنشینانی بودند که در هزاره دوم قبل از میلاد از مرزهای شمال شرقی و شمال غربی به سرزمین ایران وارد شدند. در اواخر قرن 8 قبل از میلاد بود که ماتا در نواحی غربی ایران متحد شدند تا در مقابل حمله آشوریان مقابله کنند. ماتا در طی جنگ‌های 100 ساله با آشوریان در نهایت موفق شدند اونها رو شکست بدن و دولتی رو ایجاد کنند که مدت‌ها پادشاهی کرد و همینطور که احتمالاً از روی تایتل ویدیو خوندید، در نهایت از کوروش بزرگ شکست خوردند. طبق گفته مورخین غربی، گروه‌های بزرگی از قبایل مهاجر آریایی وارد فلات ایران شدند. تاریخ این مهاجرت دقیقاً مشخص نیست، ولی طبق چیزی که برآورد کردن، اتمام این مهاجرت بین قرن 8 و 9 قبل از میلاد بوده. علت این مهاجرت هم طبق چیزی که از شواهد پیداست، افزایش جمعیت و تغییرات اقلیمی بوده که فلات ایران توی اون زمان به شدت خوش آب و هوا و سرسبز بود. اقوام آریایی بعد از ورودشون به فلات ایران به رقابت با ساکنین بومی این منطقه پرداختن و اونا رو قلقم کردن. بعدش به 3 قبیله تقسیم شدن و هر کدوم یک قبیله از ایران رو برای زندگی انتخاب کردن. قبیله پارتا که توی شمال شرقی ایران زندگی می‌کردن، ماتا که قلمرو بیشتری داشتن و از آذربایجان و همدان گرفته تا ری و اصفهان، و قبیله بعدی قبیله پارس‌ها بود و طبق شواهد و چیزی که مورخین گفتن، مهمترین اقوام آریایی که ایران رو برای زندگی انتخاب کردن قوم پارس و ماد بود، چون اهمیت و تأثیر زیادی توی تاریخ باستان ایران داشتن. این دو قبیله تقریبا فرهنگی نزدیک به هم داشتن و از همه مهمتر زبان اونها با یکدیگر مشترک بود. مادها در گروه‌های جدا از هم زندگی می‌کردند و درون خودشون به 6 قبیله متفاوت تقسیم شدند که موقع تهدیدات و هنگام خطر با یکدیگر متحد می‌شدند و به هم کمک می‌کردند. این 6 قبیله عبارتند از بوسیان، ستروخاتیان، بودیان و آریزانتیان، مغ‌ها و پارتاکانیان. ماتا اوایل مهاجرتشون به فلات ایران چون از لحاظ آب و هوایی اوضاع خوب بود، مشغول کشاورزی و دامداری شدن. اونا بیشتر در غرب و شمال غربی ایران اقامت داشتن و تا پیش از بنیانگذاری دولتشون مورد حمله اقوام دیگر قرار می‌گرفتند. از قبایل پرشمار ایرانی که در فلات ایران ساکن شده بودند، این قبیله ماتا بود که قدرت بیشتری از بقیه به دست گرفت. به گفته مورخین یونانی، بعد از حملات شدید و خونین آشوریان به مناطق مادنشین در حدود سال 708 قبل از میلاد، رهبر یکی از قبایل ماد به اسم دیاکو یا دهیوکه به وسیله مجلس اتحادیه به عنوان رهبر قبایل ماد انتخاب شد و وظیفه تشکیل یک دولت مرکزی رو به عهده گرفت و 53 سال حکومت کرد. دیاکو با متحد کردن قبایل پراکنده مادی و برقراری قوانین مختلف به عنوان اولین رهبر ماد شناخته میشه. این فرد پایتخت خودش رو همدان امروزی که اون زمان اسمش هگمتانه بود انتخاب کرد. واژه درست‌ترش هنگمتان است که هم ریشه با هنگمن و انجمنه که منظور همون محل جمع شدن افراد بوده. اتفاق جالبی که توی تاریخ افتاده اونم اینه که توی کتیبه‌های آشوری اسم دیاکو به صورت متعدد اومده. مثلا طبق یکی از کتیبه‌های آشوری اسم دیاکو 20 سال قبل از تاریخ انتخابش به عنوان شاه یکی از قبایل ماد نام برده شده بود، ولی دیاکو دست به چند شورش بر علیه دولت آشور زد و امپراتوری آشور یعنی سارگون برای آروم کردن این شورش‌ها تصمیم گرفت که دیاکو و تمام اعضای خانواده‌اش رو تبعید کنه و بعد از این اتفاق نوشتن اسم دیاکو روی کتیبه‌های آشوری ممنوع شد و دیگه اسمی ازش برده نشد. 20 سال بعد دیاکو به عنوان شاه ماد انتخاب میشه و با پایه‌گذاری دولت ماد با تنفری که از آشوریان داشت، این دفعه با قدرت بیشتری به عنوان یک دشمن قسم خورده برای گرفتن انتقام به آشوریان مقابله میکنه. به گفته هرودوت، دیاکو پسر فراهرتس بود که شغلش کشاورزی. دیاکو از جهت عدل و انصاف توی قبیله و طایفه خودش مشهور بود، به طوری که مردم قبیله اگر با هم به مشکل می‌خوردن سریع به دیاکو مراجعه می‌کردن. دیاکو بعد از مدتی که دید نمیتونه به امور شخصی و خانوادگی خودش بپردازه، از این کار استعفا داد و با استعفای دیاکو به عنوان قاضی و بزرگ قبیله باعث شد که دزدی و راهزنی زیاد بشه و مردم احساس خطر کردن و باز هم دست به دامن دیاکو شدن. اون زمان تصمیم گرفتن شخصی رو انتخاب کنن که امنیت و آسایش قبیله ماد رو تامین کنه و به خاطر همین موضوع دیاکو رو پادشاه خودشون معرفی کردن. بعد از رسیدن به مقام پادشاهی، دیاکو همونطور که گفته شد همدان رو به عنوان پایتخت خودش انتخاب کرد و نگهبانانی رو استخدام کرد تا در تمام سطوح شهر از اونها استفاده بشه و در نهایت دزدی و راهزنی به شدت کم شد.
در مورد شهر همدان هرودوت مفصلا تو نوشته‌اش توضیح داد. هرودوت میگه دیاکو تو شهر حکمتانه دژ یا قلعه‌ای ساخت که وسعتش با شهر آتن برابری میکرد. این دژ به شدت زیبایی زبان زد خاص و عام بود. هرودوت میگه پایتخت ماتا 7 دیوار داشته که هر کدومشون رنگ‌های متفاوتی داشتن. کنگره اول سفید، کنگره دوم سیاه، کنگره سوم ارغوانی، چهارمی آبی، پنجمی نارنجی و ششمی و هفتمی نقره‌ای و طلایی بودند. بعد از انتخاب شدن همدان، دیاکو این شهر رو رونق داد و از لحاظ دفاعی هم این شهر رو مستحکم‌تر کرد. شرایط برای دیاکو خوب پیش می‌رفت و توی دوران سلطنتش قبایل ماد رو با هم دیگه متحد کرد. توی اون زمان آشوریان با ایلامی‌ها وارد جنگ شدند، ولی برای اینکه آشوریا به سیستم حکومتیش دخالت نکنن، بهشون باج میداد و به خاطر همین موضوع دلیلی نداشت که دیاکو نگرانی داشته باشه بابت حکومت آشوری. بعد از 53 سال تخت پادشاهی آشوریان به سارگون دوم رسید. با قدرت گرفتن سارگون روش حکومت آشوری عوض شد و تصمیم گرفت به قبیله ماد حمله کنه و اون تونستش دیاکو رو شکست بده و اون رو به اسارت بگیره. خلاصه دیاکو بعد از چند سال از دنیا رفت. بعد از دیاکو پسرش برای گرفتن انتقام پدرش رهبری حکومت ماد رو بر عهده گرفت. رهبر اتحادیه قبایل ماد بعد از دیاکو فرورتیش بود. به گفته هرودوت فرورتیش پسر دیاکو بود و بعد از پسرش شاه ماد شد. به گفته یه سری منابع الیپی‌ها نیاکان لورها که جزو تباوه و سیطره آشوریان بودند به اتحاد ضد آشوری و مادها پیوستند. سارگون هم دید روز به روز این اتحاد ضد آشوری قدرتمندتر میشه و با هدف آزادسازی سرزمین‌های اشغالی ایران به ایران لشکرکشی کرد و ایرانی‌ها دلاورانه با سارگون مقابله کردند و سارگون تو این جنگ کشته شد و لشکر آشوری با تلفات زیادی با آشور برگشتن. سارگون و قوم آشوری برای خودشون یعنی آشور می‌جنگیدن و جنگ‌هایی که شرکت می‌کردن تنها هدفشون تحمیل دینشون بود. کشته شدن سارگون رو قوم آشوری اینجوری معنی می‌کردن که خدا از دست سارگون به شدت عصبانی شده و کاهنای آشور فتوا دادن که جنازه سارگون نباید دفن بشه و به خاک بسپارنش. بعد از کشته شدن سارگون پسرش سینهاریب جانشین شد که بعد از شکست پدرش از قوم ماد و ایرانیا به شدت ترسیده بود و با این ترک خدا از دست آشوریان خشمگینه مردم رو توجیه کرد که نباید از قوم ماد انتقام گرفت. بعد از این اتفاقات آشوریان دیگه جرئت نکردن به خاک ایران و ماد حمله کنن، ولی سینهاری به الیپی لرستان کنونی به خاطر همدستی با اتحادیه ضد آشوری چندین بار حمله کرد. ولی منابع و مورخین دیگه نظر متفاوتی دارن. میگن فرورتیش 22 سال حکومت کرد و تصمیم گرفت با قوم پارس و سکاها متحد بشه که به آشوریان حمله کنن، ولی وقتی جنگ شروع میشه سکاها با آشوریان پیمان صلح امضا میکنن و توی همین جنگ فرورتیش کشته میشه و جنگ نیمه کاره به اتمام میرسه. بعد مرگ فرورتیش پسرش یعنی هوخشتره که به شدت آدم باهوش و زیرکی بود به تخت پادشاهی رسید. اون زمان قدرت سکاها به واسطه متحد شدن با آشوریان زیاد میشه و قبیله ماتا رو زیر سیطره خودشون در میارن. هوخشتره متوجه شد که مذاکره کردن با سکاها فایده‌ای نداره، چون اونا به شدت رابطه خوبی با آشوریان پیدا کرده بودن و به همین دلیل تصمیم گرفت که در وهله اول ارتش ماد سر و سامون بده تا با نظم بیشتری بجنگن. اون سوار نظام‌ها و نیزه به دستان و شمشیر به دستان رو تفکیک کرد و هر کدوم رو مسئول بخشی از جنگ کرد. قبل از هوخشتره ارتش ماد به صورت نامنظم و بی هدف حمله می‌کرد. در نهایت ارتش منظمی که ترتیب داده شده بود تصمیم گرفت به سکاها حمله کنه و موفق هم شد که این قبیله رو به راحتی شکست بده. البته یه سری از منابع هم هستن که میگن هوخشتره پادشاه سکاها رو به همراه بزرگای این قبیله به یه مهمونی دعوت میکنه و همه رو مست میکنه و تک تکشون رو به قتل میرسونه و خب به این ترتیب هم بودش که سکاها رو نابود کرده. هوخشتره بعد از این پیروزی به قلمروی امپراتوری آشوری یعنی عراق امروزی حمله کرد، اما موفق شد تنها بخشی از قلمروی آشوری رو تصرف کنه و نتونست به پایتخت آشور یعنی نینوا برسه. هوخشتره بازم به زیرکی و درایتش دست به کار شد و با بابلیان هم پیمان شد. با کمک همدیگه امپراتوری آشوری رو متلاشی کردن و بعد تمام خاک آشور رو تصرف کردن. بعد از این پیروزی پادشاه بابل نبوپلسر در پایتخت آشور یعنی نینوا به دیدن هوخشتره اومد و اونجا پیمان دوستی ماد و بابل امضا شد. به این ترتیب در سال 612 قبل از میلاد امپراتوری آشور به پایان رسید. بعد از موفقیت و پیروزی‌های زیاد هوخشتره این بار توجهش به غرب و لیدیه و شهرهای تجاری یونان جلب شد. اون با الیاتس شاه لیدیه جنگید و تونست با حمله‌های منظم و متعدد سرزمین‌های بالای رود هالیس رو تصرف کنه، ولی طبق شواهد این جنگ سود چندانی برای هیچ کدوم از طرف درگیری نداشت. جنگ بین مادها و لیدی‌ها در نهایت در سال 585 قبل از میلاد به دلیل خورشید گرفتگی ناگهانی به پایان رسید و طبق عقاید مردم اون زمان گفتن که خورشید گرفتگی خشم خداست که بهشون نازل
داخل شده و باید دست از جنگ برداشت. هوخشاتر هم توی همون سال یا سال بعدش از دنیا رفت و تمدن و دستاوردهای زیادی رو از خودش به جای گذاشت و به گفته مورخان مقبره احتمالیش هم در سلیمانیه عراق قرار داره. بعد از هوخشاتر پسرش ایشتوویگو به پادشاهی رسید. اینجا قبل از اینکه برم سراغ پادشاه بعدی میخوام یه مقداری براتون راجع به تمدن مادی بیشتر توضیح بدم. زندگی ماتا بیشتر با دامداری عجین شده بود و تشکیلات سیاسی ماتا قبل از تأسیس دولت ملوک و طوایفی بود و هر کدومشون هم از طایفه‌های مات زندگی سیاسی و معیشتی مستقل داشتن. حکومت ماتا 4 طبقه داشت: جنگاوران، برزگران، دامداران و پیشوایان آیینی. از دین ماتا نوشته‌های موثق پیدا نشده، اما طبق حدس و گمان مورخین ماتا پیرو آیین زرتشت بودند که یک مرد مادی کشیده شد و بالای سرش هم نقاشی اهورامزدا به چشم می‌خورد. موقعان یکی از قبیله‌های ماد بود که با فلسفه زرتشت آشنا بودند و پادشاهان ماد هم به عقاید این قبیله احترام می‌ذاشتند. از تصاویر روی نقوش برجسته آشوری‌ها میشه دید مردای مادی موی کوتاه و ریش بلند و تابدار داشتن. پوست حیوانات رو روی دوششون مینداختن و از کفشای بلند نوک‌تیز که تا زانو میومد استفاده میکردن و کلاه نمدی هم که نشانه مردهای مادی بود. در جنگ‌ها هم از نیزه‌های بلند و سپرهای چارگوش استفاده میکردن. از نوع پوشش زنان مادی منابع موثقی وجود نداره، ولی طبق شواهد اونا هم پوست حیوانات رو استفاده میکردن و معمولاً لباسای بلند میپوشیدن. از شاه‌های مادی سنگ نوشته وجود نداره که متوجه بشیم زبان ماتا چی بوده، ولی مورخین میگن که زبان ماتا با هخامنشیان تفاوتی نداشته و از خط میخی که نخستین بار سومریان کشف کردن برای نوشتن استفاده میکردن. ایشتوویگو یا آژیدهاک یا آستیاک آخرین پادشاه ماد بود که از سال 550 تا 585 قبل از میلاد حکومت کرد. ریشه اسم ایشتوویگو در فارسی باستان به معنی نیزه‌گردان تعبیر شد. این اسم به زبان ایلامی چندین بار در کتیبه‌ها و دیوار تخت جمشید نوشته شده. از 35 سال حکومت آستیاک اطلاعات زیادی در دسترس نیست، ولی از اقدامات آستیاک میشه به لشکرکشی به قفقاز و جنگ با لیدیه که در نهایت موجب پیمان صلح با پادشاه لیدیه و ازدواجش با آرینیس شد نام برد. منابع میگن به جای اینکه آستیاک راه پدرش هوخشاتر رو پیش بگیره، به عیش و نوش و تفرج پرداخت و رفته رفته به یک پادشاه ظالم تبدیل شد و تمام دژهای تحت قلمرو ماد رو به تفرجگاه این فرد تبدیل کردن. به گفته مورخین آستیاک پادشاهی بودش که به زیردستان و وزیران خودش به شدت سخت میگرفت و معروف ترین داستانی که در مورد این فرد وجود داره اینه که یک بار وزیر خودش رو برای مجازات مجبور میکنه که فرزند خودش رو بکشه و گوشتش رو بخوره و همین بیرحمی آستیاک باعث شد که پایه حکومت مادها سست بشه و به همین دلیل بسیاری از سران و بزرگان مادها و ارتشها تصمیم گرفتن با نامه خودشون رو سرباز و تحت فرمان پادشاه دیگه‌ای بدونن. این فرد کوروش بزرگ بود. البته منابع بابلی میگن که آستیاک با ارتشش به کوروش حمله کرد، ولی سپاهیانش از این فرصت استفاده کردن و طی یک حرکت غافلگیرانه با آستیاک خیانت کردن و اونو دستگیر کردن و به کوروش تحویل دادن. بدین ترتیب حکومت 128 ساله ماد به پایان رسید. البته روایت مختلفی در مورد تبار کوروش و چگونگی جنگش با آستیاک توسط یونانی‌ها گفته شده که اونا میگفتن بین کوروش و آستیاک رابطه خویشاوندی وجود داشته. البته احتمال رد این روایت خیلی بیشتر از موثق بودنشه. خلاصه هخامنشیان بعد از این جریانات به حکمتانه حمله کردند و اونجا رو تسخیر کرد و به این ترتیب سلسله هخامنشیان در ایران تأسیس شد که مفصل ترش در قسمت بعدی به سلسله هخامنشیان و کوروش بزرگ می‌پردازیم.